نگفتمت مرو آنجا که آشنات منم، در این سراب فنا چشمه حیات منم. وگر به خشم روی 100,000 سال ز من، به عاقبت به من آی که منتهات منم. نگفتمت که به نقش جهان مشو راضی، که نقش بند سراپرده رضات منم. نگفتمت که منم بحر و تو یکی ماهی، مرو به خشک که دریای باصفات منم. نگفتمت که چو مرغان به سوی دام مرو، بیا که قدرت پرواز و پر و پات منم. نگفتمت که تو را ره زنند و سرد کنند، که آتش و تبش و گرمی هوات منم. نگفتمت که صفتهای زشت در تو نهند، که گم کنی که سر چشمه صفات منم. نگفتمت که مگو کار بنده از چه جهت، نظام گیرد و خلاق بی جهات منم. اگر چراغ دلی دان که راه خانه کجاست، وگر خدا صفتی دان که کدخدات منم. با تو حیات و زندگی، بی تو فنا و مردنا، زانکه تو آفتابی و بی تو بود فسردنا. خلق بر این بساطها بر کف تو چو مهره ای، هم ز تو ماه گشتنا هم ز تو مهره بردنا. گفت دمم چه می دهی؟ دم به تو من سپرده ام، من ز تو بی خبر نیم در دم دم سپردنا. پیش به سجده می شدم پشت خمیده چون شتر، خنده زنان گشاد لب گفت دراز گردنا.
بین که چه خواهی کردنا، بین که چه خواهی کردنا. گردن دراز کرده ای، پنبه بخواهی خوردنا. در کوی خرابات مرا عشق کشان کرد، آن دلبر عیار مرا دید نشان کرد. من در پی آن دلبر عیار برفتم، او روی خود آن لحظه ز من باز نهان کرد. من در عجب افتادم از آن قطب یگانه، کز یک نظرش جمله وجودم همه جان کرد. ناگاه یک آهو به 200 رنگ عیان شد، کز تابش حسنش مه و خورشید فغان کرد. آن آهوی خوشناف به تبریز روان گشت، بغداد جهان را به بصیرت همدان کرد. آن کس که ورا کرد به تقلید سجودی، فرخنده و بگزیده و محبوب زمان کرد. آنها که بگفتند که ما کامل و فردیم، سرگشته و سودایی و رسوای جهان کرد. سلطان عرفناک بدش محرم اسرار، تا سر تجلی ازل جمله بیان کرد. شمس الحق تبریز چو بگشاد پر عشق، جبریل امین را ز پی خویش روان کرد. تدبیر کند بنده و تقدیر نداند، تدبیر به تقدیر خداوند چه ماند. بنده چو بیندیشد پیداست چه بیند، حیلت بکند لیک خدایی بنداند. گامی دو چنان آید کو راست نهادست، وانگاه که داند که کجاهاش کشاند. استیزه مکن مملکت عشق طلب کن، کاین مملکتت از ملک الموت رهاند. شه را تو شکاری شو کم گیر شکاری، کاشکار تو را باز اجل باز ستاند. خامش کن و بگزین تو یکی جای قراری، کانجا که گزینی ملک آنجات نشاند. ای که تو ماه آسمان، ماه کجا و تو کجا؟ در رخ مه کجا بود این کر و فر و کبریا؟ جمله به ماه عاشق و ماه اسیر عشق تو، ناله کنان ز درد تو، لابه کنان که ای خدا. سجده کنند مهر و مه پیش رخ چو آتشت، چون که کند جمال تو با مه و مهر ماجرا.
آمد و دوش مه که تا سجده برد به پیش تو، غیرت عاشقان تو نعره زنان که رو میا. خوش بخرام بر زمین تا شکفند جانها، تا که ملک فرو کند سر ز دریچه سما. چون که شود ز روی تو برق جهنده هر دلی، دست به چشم برنهد از پی حفظ دیده ها. هرچه بیافت باغ دل از طرب و شکفتگی، از دی این فراق شد حاصل او همه هبا. زرد شدست باغ جان از غم هجر چون خزان، کی برسد بهار تو تا بنماییش نما. بر سر کوی تو دلم زار و نزار خفت دی، کرد خیال تو گذر دید بدان صفت ورا. گفت چگونه ای از این عارضه گران بگو، کز تنکی ز دیده ها رفت تن تو در خفا. گفت و گذشت او ز من لیک ز ذوق آن سخن، صحت یافت این دلم یا رب توش دهی جزا. ماه درست را ببین کو بشکست خواب ما، تافت ز چرخ هفتمین در وطن خراب ما. خواب ببر ز چشم ما چون ز تو روز گشت شب، آب مده به تشنگان عشق بس است آب ما. جمله ره چکیده خون از سر تیغ عشق او، جمله کو گرفته بو از جگر کباب ما. شکر با کرانه را شکر بی کرانه گفت، غره شدی به ذوق خود بشنو این جواب ما. رو ترشی چرا مگر صاف نبود شراب تو، از پی امتحان بخور یک قدح از شراب ما.
چه شوند عاشقان روز وصال ای خدا، چونک ز هم بشد جهان از بت با نقاب ما. از تبریز شمس دین روی نمود عاشقان، ای که هزار آفرین بر مه و آفتاب ما. با لب او چه خوش بود گفت و شنید و ماجرا، خاصه که درگشاید و گوید خواجه اندرآ. با لب خشک گوید او قصه چشمه خضر، بر قد مرد می برد درزی عشق او قبا. مست شوند چشمها از سکرات چشم او، رقص کنان درختها پیش لطافت صبا. بلبل با درخت گل گوید چیست در دلت، این دم در میان بنه نیست کسی تویی و ما. گوید تا تو با تویی هیچ مدار این طمع، جهد نمای تا بری رخت تویی از این سرا. چشمه سوزن هوس تنگ بود یقین بدان، ره ندهد به ریسمان چونک ببیندش دوتا. بنگر آفتاب را تا به گلو در آتشی، تا که ز روی او شود روی زمین پر از ضیا. چونکه کلیم حق بشد سوی درخت آتشین، گفت من آب کوثرم کفش برون کن و بیا. هیچ مترس ز آتشم زان که من آبم و خوشم، جانب دولت آمدی صدر تو راست مرحبا. جوهری و لعل کان جان مکان و لامکان، نادره زمانه ای خلق کجا و تو کجا. بارگه عطا شود از کف عشق هر کفی، کارگه وفا شود از تو جهان بی وفا. ز اول روز آمدی ساغر خسروی به کف، جانب بزم می کشی جان مرا که الصلا. دل چه شود چو دست دل گیرد دست دلبری، مس چه شود چو بشنود
بانگ و صلای کیمیا. آمد دلبری عجب، نیزه به دست چون عرب. گفتم هست خدمتی، گفت تعال عندنا. جست دلم که من دوم، گفت خرد که من روم. کرد اشارت از کرم، گفت بلی کلاکما. خوان چو رسید از آسمان، دست بشوی و هم دهان. تا که نیاید از کفت بوی پیاز و گندنا. کان نمک رسید هین گر تو ملیح و عاشقی. کاس ستان و کاسه ده، شور گزین نه شوربا. بسته کنم من این دو لب، تا که چراغ روز و شب. هم به زبانه زبان گوید قصه با شما. برانید برانید که تا باز نمانید. بدانید بدانید که در عین عیانید. بتازید بتازید که چالاک سوارید. بنازید بنازید که خوبان جهانید. چه دارید چه دارید که آن یار ندارد. بیارید بیارید در این گوش بخوانید. پرندوش پرندوش خرابات چسان بد. بگویید بگویید اگر مست شبانید. شرابیست شرابیست خدا را پنهانی. که دنیا و شما نیز ز یک جرعه آنید. دوم بار چو یک جرعه بریزد. ز دنیا و ز عقبی و ز خود فرد بمانید. گشاده است سر خابی امروز. کدوها و سبوها سوی خمخانه کشانید. صلا گفت کنون فالق اصباح. سبک روح کند راه اگر سست و گرانید. رسیدند رسولان نهانی. درآرید برونشان منشانید. دریغا که در این خانه نگنجند. که ایشان همه کانند و شما بنده مکانید. مبادا که سر خویش بگیرید. که ایشان همه جانند و شما سخره نانید. بکوشید که تا جان شود این تن. نه نان بود که تن گشت اگر آدمیانید. زهی عشق و زهی عشق که بس سخت کمان است. در آن دست و در آن شست و شما تیر مکانید.
سماعیست سماعیست از آن سوی که سو نیست. عروسی همه آنجاست شما طبل زنانید. خموشید خموشید خموشانه بنوشید. بپوشید بپوشید شما گنج نهانید. به دیدار نهانید به آثار عیانید. پدید و نپدیدید که چون جوهر جانید. چو عقلید و چو عقلید هزاران و یکی چیز. پراکنده به هر خانه چو خورشید روانید. در این بحر همه چیز بگنجد. مترسید مترسید گریبان مدرانید. دهان بست از این شرح دل من که تا گیج نگردید که تا خیره نمانید. تا نقش تو در سینه ما خانه نشین شد. هر جا که نشینی چو فردوس برین شد. آن فکر و خیالات چو یأجوج و چو مأجوج. هر یک چو رخ حوری و چون لعبت چین شد. آن نقش که مرد و زن از او نوحه کنانند. گر بئس قرین بود کنون نعم قرین شد. بالا همه باغ آمد و پستی همگی گنج. آخر تو چه چیزی که جهان از تو چنین شد. زان روز که دیدیمش ما روز فزونی. خاری که ورا جست گلستان یقین شد. هر غوره ز خورشید شد انگور و شکر بست. وان سنگ سیه نیز از او لعل ثمین شد. بسیار زمین ها که به تفضیل فلک شد. بسیار یسار از کف اقبال یمین شد. گر ظلمت دل بود کنون روزن دل شد. ور رهزن دین بود کنون قدوه دین شد. گر چاه بلا بود که بد محبس یوسف. از بهر برون آمدنش حبل متین شد. هر جزو چو جندالله محکوم خداییست. بر بنده امان آمد و بر گبر کمین شد. خاموش که گفتار تو ماننده نیل است. بر قبط چو خون آمد و بر سبط معین شد. خاموش که گفتار تو انجیر رسیده است. اما نه همه مرغ هوا در خور تین شد.